بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب و احترام خدمت همگی دانش آموزان پایه هفتم. من میخوام نمونه سوالات فصل اول عربی هفتم که درس نسبتا آسونی هست رو در اختیارتون بذارم، تفسیر و تحلیل بکنیم و انجامشون بدیم. خب بریم سراغ سوال اول. خب نوشته زیر هر تصویر یکی از کلمات داده شده را بنویسید که یک کلمه هم اضافه است. شکل اول که یک گل هستش، شکل دوم که بازیکنان که در زمین فوتبال هستن و دارن یک عکسی میگیرن و واقعا تفسیر و تحلیل میکنن انگار. و در شکل سوم دو فرزند یا دو پسر هستن که با شکل خندان دارن به تصویر نگاه میکنن یا دارن به دوربین نگاه میکنن. خب همونطور که میبینید گل رو باید پیدا کنیم در واژه‌های عربی که در 4 کلمه که گفته شده. ولد میشه فرزند، لاعبون میشه بازیکنان، وردت میشه گل. گل همیشه مؤنثه، این رو هم بهتون بگم که توجه لازم رو داشته باشین. و ولدانه میشه 2 فرزند، ولدانه. این آنه نماد مثنامون هستش. خب هازهی وردتون، ورده. خب گفتیم که لاعبون میشه بازیکنان، ها اولای لاعبونه، لاعبون. و در شکل سوم میگیم هازانه ولدانه. خب همین سوال 1.5 نمره داشت که اگه با تفکر به این سوال بنگرید میتونید راحت جواب بدید. بریم سراغ سوال دوم که نوشته ترجمه درست رو علامت بزنید. نوشته هازانه جبلانه جمیلانه. این 2 کوه زیبا هستند که جبلانه و جمیلانه مثنی هستند و معلومه که دو چیز هستند، 2 تا هستند. خب گزینه ها رو بررسی میکنیم. گزینه اول نوشته این 2 کوه زیبا هستند که این گزینه درست هستش، ولی گزینه دوم رو هم ببینیم که نوشته اینها مردانی زیبا هستند. جبلانه میشد کوه ها، 2 کوه، 2 مرد نمیشه، در حالی که اینجا نوشته مردانی، باز هم غلطه. پس گزینه درستم گزینه اول میشه، این گزینه. خب سال دوم نوشته اولئک المجاهدات صابراتون. گزینه اول نوشته این رزمندگان صبور هستند، گزینه دوم نوشته آن رزمندگان صبور هستند. اولئک میشه آنها، آن رزمندگان صبور هستند. گزینه 2 درست هستش. خب بریم سراغ سوال سوم که نوشته گزینه مناسب را انتخاب کنید. عدد نوشته مترادف حدیقه. حدیقه میشد بستان که مترادفش بستان میشه گزینه دوم و به صداقه ربطی نداره. گزینه درست میشه گزینه دوم. خب قسمت ب نوشته جمع مفتاح چی میشه؟ البته مفتاح جمعش جمع مکسر میشه و سالم نیست. پس گزینه درست گزینه 2 میشه، مفاتیح. مکسر است، جمع مکسر است و فتاح معنی نمیده. بریم قسمت بعدی. نوشته آفت علم چیست؟ آفت علم نسیان است یا صحه؟ قطعا گزینه 1 میشه، نسیان میشه فراموشی. پس گزینه درست هم گزینه اول هست. و نوشته معنی مرء. همونطوری که میدونید مرء به معنای انسان هستش و به بزرگ ربطی نداره.
بزرگ میشه کبیر، معنی بزرگ میشه کبیر. پس گزینه درستمون گزینه 2 هستش. سوال 4. فقط کلمات مشخص شده را ترجمه کنید. الف: هذا الکرسی خشبیون. این کرسی، این صندلی خشبیون، چوبی است. خشب چوب، خشبی چوبی. بخشید خشبی میشه چوبی. جهل و موت الاحیا، میگه جهل، نادانی میمیراند زندگان را، زندگان را، افراد زنده را، که البته زندگان معنی درست تری میده. احیا میشه زندگان. بریم سراغ سوال بعدی. جمله های زیر را به فارسی روان ترجمه کنید. الف: دهر الیومان یوم لک و یوم علیک. خب دهر میشه روزگار، یومان میشه 2 روز، آنه به معنای مثناست. یوم لک روزی به نفع تو، و یوم علیک و روزی به زیان تو. در اینجا لک به معنای به نفع تو میده، علیک به زیان تو. اولئک الرجال جالسون عند النافذه، میگه آن مردها نشستن کنار پنجره. اولئک میشه آنها، آنان، آن مردان، جالسون نشستن عند النافذه، میشه کنار، نزد، کنار، نافذه میشه پنجره. قسمت بعدی. عالم و بلا عمل کشجره بلا ثمر، میگه انسان بدون ثمر، بدون عمل، مانند شجر، درخت بدون ثمر، بدون میوه است. ثمر در اینجا معنی میوه هستش. خب هذا البنت فی تلک المدرسه، هذا میشه این، هذا البنت این دختر، فی تلک المدرسه، تلک میشه آن، این دختر در آن مدرسه است. خب اداوة العاقل خیر من صداقت الجاهل. اداوه میشه دشمنی، صداقت میشه دوستی، که تضاد هستن. عاقل میشه دانا، جاهل میشه نادان، که تضاد محسوب میشن. میگه دوستی عاقل بهتر از همین بخش، دشمنی عاقل بهتر از دوستی با جاهل است. خب اینجا میگه اگه دوست دشمن داشته باشی، کسی که عاقل هست ولی دشمن هست بهتر از کسی که نادان هست در حالی که با دوست هستش. در جای خالی گزینه مناسب قرار دهید. الف: جای خالی شاعر و سعدی، هؤلاء یا ذالکه. گزینه دوم ذالکه، چون مفرد هستش. هؤلاء برای چند نفر میشه اینها، هؤلاء میشه اینها، ذالکه میشه آن. پس گزینه 1 درست هستش. طلب العلم، جای خالی فریضه یا مجالسه. طلب علم واجب دینی است. واجب دینی کدوما بود؟ گزینه 1 میشه، فریضه. میگه هازانه اینها، این دو چیشی، این دو جبلانه یا این دو مسجدانه،
مرتفعات مرتفعانه. قطعا گزینه اول میشه، چون مسجد مرتفع نیست که بلند باشه. پس گزینه اول. و قسمت بعدی نوشته عباس و میثم و هاشم لاعبون یا لاعباته. چون مذکر هستن و جمع هستن، گزینه یک درسته. بازم لاعبون. سوال 8. ترجمه ناقص را کامل کنید. الف. تلک اللوحه جمیله. آن تابلو زیبا است. تلک اللوحه، آن تابلو جمیله، زیبا است. ب. هاتان طالبتان ناجحتان. میگه این دو دانش آموز موفق هستن. ناجحتانه موفق میشه. خب. ج. رأیانه خیر من رأی واحد. میگه 2 رأی بهتر از یک رأی است. 2 نظر بهتر از 1 نظر است. و قسمت دال. اولئک لاعبات فائزات. میگه آن بازیکنان. حس میکنم که قسمت د یه اشکالی داره. بله. ولی شما بگید آن لاعبات، آن بازیکنان زن فائزات، موفق هستند، پیروز هستند. و بریم برای سوال آخرمون. حس میکنم خسته شدیم. در جمله های زیر جمع سالم مذکر و مؤنث و مکسر را و همچنین اسم مثنی را بیابید و در جای مشخص شده بنویسید. الف. هؤلاء الطالبات ناجحات فی مسابقة حفظ القرآن. ب. هؤلاء اللاعبون فائزون فی مسابقتین. ج. فی کتب القصص عبر الاطفال. د. هاتان شجرتان بلا ثمر. و اینکه نکات نگارشی اینجا درست رعایت نکردن. مثلا قسمت هاتان شجرتانه فاصله زیاد داره و اینکه باید درست بشه. خب از همون 2 تا جمع مذکر سالم، 2 تا جمع مؤنث سالم و همچنین جمع مکسر و مثنی خواسته. بیاین با هم مشخص بکنیم. طالبات میشه جمع مؤنث سالم. ناجحات جمع مؤنث سالم. لاعبونه، یه لحظه بایستید. لاعبونه میشه جمع مذکر سالم. فائزونه هم میشه جمع مذکر سالم. خب حس میکنم یه مثنی پیدا کردیم. مسابقتین. آنه و عینه نشانهای مثنی‌مون بودن، پس جزء مثنی هم میشه. کتب میشه جمع مکسر. کتب جمع مکسر اون حساب میشه. اطفال هم طفلها مثنی اون هست فکر کنم، اگر اشتباه نکنم. با جمع مکسر یکم تشابه دارن. هاتان شجرتانه هم میشه مکسر، هم میشه مثنی‌مون و حس میکنم که اطفال میشه جمع مکسرمون. باید یکم تحقیق و فکر بکنم دربارش. این بود نمونه سوالات فصل اول عربی هفتم. امیدوارم که خوب باشه براتون و تاثیرگذار. فعلا.